درود دوستان، حال شما چطوره؟ خیلی خوش اومدید به این ویدیو. هر جای این پهنه خاکی که هستید امیدوارم که حالتون خوب باشه و شب و روزتون به خیر باشه. این یک ویدیوی فوق‌العاده و ویژه است از اونجایی که خزانه جواهرات ملی یا موزه ملی جواهرات بعد از 4 سال و 4 ماه بازگشایی شد بالاخره و خب خیلی خوشحال شدن که تونستن مجدد از این خزانه بازدید بکنن. و از همین ابتدای کار بهتون بگم که این ویدیو قرار طولانی باشه، پس دنبال یک ویدیو کوتاه اگه هستید این ویدیو به دردتون نمیخوره. قراره که در مورد یه سری از اشیای مهم داخل این خزانه براتون توضیح بدم، تاریخچه‌شو بهتون بگم و بگم که توی طول زمان چه اتفاقاتی براشون افتاده و بریم سراغ خزانه جواهرات که کی من بازدید کردم و چه اتفاقاتی افتاد. خب بعد از اسفند ماه 98 که این موزه به دلیل کووید کرونا بسته شد، حدوداً 4 سال و 4-5 ماه طول کشید تا در خرداد 1403 بالاخره بازگشایی شد و من مراجعه کردم به اون خزانه و اشیایی که دیدم بی‌نظیر بودن. میشه گفتش که با ارزشترین گرونترین جواهرات توی دنیاست که اصلا واقعا نمیشه گفت گرونترینه، چون اصلا قابل ارزش گذاری و قیمت گذاری نیستن به دلیل تاریخچه و تأثیراتی که توی فرهنگ ما گذاشته. بنابراین اصلا حالا توی طول ویدیو که در مورد قیمت و این چیزا صحبت میکنیم شما در نظر بگیرید که اینها قابل قیمت گذاری واقعا نیستن و یه سری حالا آدمایی هستن که دنبال مثلا اینجور مسئله هستن، اومدن یه سری چیزا رو نرخ گذاری کردن، ولی خب واضحه که نمیشه روی الماس دریای نوری که بسیار تاریخچه پشتش هست، جنگ ها پشتش هست، خونریزی ها هستش، دزدیدن ها و سرقت ها هست، پادشاه های مختلفین استفاده کردن، واقعا نمیشه قیمتی گذاشتش. من خرداد 1403 مراجعه کردم به این خزانه و بسیار تدابیر شدید امنیتی بود. آدرسش رو بهت بگم کجاست، توی خیابون فردوسی تهران، نرسیده به چهارراه استانبول هستش، همون 100 متر مونده به چهارراه استانبول، یعنی تقاطع جمهوری و فردوسی. وارد ساختمون بانک مرکزی میشیم، اونجا اشیاتون رو میذارید توی سبد پلاستیکی، از یه حالت گیتی رد میشید که فلزیاب هستش و شما بدنتون رو بازدید میکنه. بعد از اینکه اشیاتون رو برداشتید وارد میشید، یک شخصی شما رو بازرسی بدنی میکنه مجدد و میرید داخل جایی که باید بلیط رو تهیه بکنید. بلیط رو تهیه میکنید. تنها چیزی که جالب بهتون بگم از اون موزه من تونستم به یادگار بیارم این بلیط ورودی خزانه هستش که شما نمیتونید فیلم بگیرید، نمیتونید ساعت ببرید با خودتون، حتی این کلاهی که سرمه دقیقا همونجا سرم بود این کلاه رو هم از من گرفتن، هیچ چیزی شما نمیتونید با خودتون ببرید و از 3 تا گیت بازرسی الکترونیکی رد میشید. تقریبا 2 بار میشه گفتش که شما رو بازرسی بدنی میکنن، یک بار مثلا نگاه میکنن و چک میکنن همون ورود، یک بارم کامل بازرسی بدنی میشه. خب گیت ورودی خانم ها مثلا جداست، مأمور خانم داره و ما از ساختمون بانک مرکزی وارد میشیم، از یک راهروی رد میشیم و میریم زیرزمین بانک ملی که شعبه مرکزی بانک ملی و اولین شعبه بانک ملی است که بغل همین ساختمان بانک مرکزی و در واقع خزانه جواهرات اونجا قرار داره، زیرزمین بانک ملی. و بعد از اینکه توی صف میستیم به گروه‌های 10 تا 10 تا تقسیم میشیم و وارد اون گاو صندوق عظیم و وارد خزانه میشیم. لیدری هستش که شما رو راهنمایی میکنه و نباید از گروه جدا بشید، نباید تنها برید اشیا رو ببینید، نباید دست به جایی بزنید، دست به چیزی بزنید و بسیار دیگه. اونجا مأمورهای زیاد و بادیگارد و نمیدونم آدمای ماشاءالله گنده مونده اونجا که مراقب هستن و خب اون شیشه هایی که اونجا هستش به لرزش حساسه و به صدای ترک شیشه حساسه و هزار تا چیز دیگه و به محض اینکه آژیر به صدا در بیاد خب اون خزانه بسته میشه و اتفاقاتی که حالا ممکنه رخ بده. خب این از داستان ورود ما به خزانه جواهرات ملی بانک مرکزی و اتفاقاتی که اونجا افتاد و ما وارد شدیم. اما اینا رو رها بکنیم، امنیت رو، بریم سراغ این که ببینیم چی داخل خزانه هست. ببینید تنها 1 شی و 2 شی و 10 100 200 شی نیستش اونجا و هزاران هزار قطعه شی، سنگ
و چیزهای دیگه با ارزش هست اونجا که شاخص ترین هاش رو میشه به تاج ها ما اشاره بکنیم. تاج کیانی هستش که توی دوران قاجار استفاده میشده، تاج پهلوی هستش، تاج شهبانو هستش، نیم تاج های شهبانو هستش، کره جواهر نشان هستش، تخت طاووس، تخت نادری، سپر نادری، شمشیر ناصرالدین شاه هستش. دیگه بهتون بگم جقه ها هستش که پر جقه است اونجا، جقه نادری، جقه شیرنشان آفتاب لگنا هستش که دستشون رو میشستن، مثلا فتریشا دستشو با اون میشسته. یه سریاشون رو بهتون میگم کجا ساخته و چجوری ساخته شده. پر از انفیدان بود، جعبه‌های کوچیکی که حالا توش تنباکو میذاشتن، توش حتی یه سری داروهایی که برای مثلا باز کردن راه بینی و اینا استفاده میشده، انفیدان این میشه. و حالا داخلش جواهر حتی میتونستن بذارن. مهمترین چیزی که اونجا بود الماس دریای نور بود که به گفته خود اون کارمندها و لیدرها میگفتن که این شاخص‌ترین و با ارزش‌ترین شیئیه که داخل این مجموعه است، که البته حالا گفتم نمیشه روشون قیمت گذاشت و ارزش گذاشت و حالا نظر من چیز دیگه ای بود. کمربند زرینی بودش که محمد رضا شاه توی مراسم تاجگذاریش بست به کمرش. ناصرالدین شاه اونو دستور ساختش رو داد، ناصرالدین شاه خیلی میبست، شاه‌های بعدش میبستن. کلاه عباس میرزا و خیلی چیزهای دیگه بود، شمشیرهای زیادی بود و بهتون گفتم تعداد بسیار زیاد بود. اما من میرم سراغ شاخص‌ترین هاش که اولین و زیباترین شیئی که میخوام اونجا بهش اشاره بکنم تاج شهبانوه یا تاج فرح دیبا پهلوی هستش که زمان تاجگذاری شاه این رو دستور داد به جواهرسازان فرانسوی تا بسازنش. این تاج تقریباً 2 کیلوگرم وزنشه و سال 1346 به مناسبت تاجگذاری پادشاه قبلی ایران ساخته شد. زمینش مخمل سبز و تیره رنگی هستش که توش طلای سفید و نقره استفاده شده، یعنی این بیس و ساختار اون تاج هستش. من همزمانی که دارم صحبت میکنم براتون ویدیوی این تاج، عکسش رو، مشخصاتش رو هم براتون میذارم تا ببینید و لذت ببرید. از نظر من این با اینکه جدید بود، یعنی جدیدترین شیئی که توی این موزه است، میشه گفت اینه دیگه، چون آخرین اشیای تاریخی که ساخته شده و قبلش دیگه همه برای دوران قاجار. از نظر من زیباترین شیئی که داخل این مجموعه بود، شاید با ارزش ترین نباشه ولی زیباترین شیئی که داخل این مجموعه بود تاج شهبانو بود. روش جواهرات زیاد بود، پر از زمرد بود، یاقوت سرخ و مروارید بود، الماس بود و گفته میشه که 6 ماه ساختنش طول کشیده و از اونجایی که خروج این اشیاء تاریخی مثل سنگ‌ها و طلاها و این الماس هایی که داخل خزانه هستن از ایران ممنوع هست و ممنوع هم بوده و الان هم هست، شاه دستور میده که جواهرسازان فرانسوی بیان ایران. 6 ماه اینا میان ایران و اونجا این تاج رو تکمیل میکنن. خب بدون شک این تاج یکی از زیباترین و با ارزشترین جواهرات تاریخی ایرانه. خب اهمیت بالایی داره فرهنگی و تاریخی، نه صرفاً به دلیل مرواریدها و زمردها و جواهراتش. توی پیشونی این تاج یه دونه زمرد بزرگ 150 قیراطی وجود داره، 36 تا زمرد و 34 تا یاقوت دور تا دورش رو گرفتن، 105 تا مروارید داره و 1469 الماس توی تزیین این تاج به کار رفته. خب این تاج رو فرح دیبا روی سرش گذاشت و فقط هم یک بار و فقط هم فرح دیبا پهلوی این تاج رو به مناسبت مراسم تاجگذاری روی سرش گذاشت. اما اتفاقی که افتاد، آقای علی بهادری جهرمی توی دی ماه 1401 بود فکر میکنم، بله 26 دی 1401 یه توییت زد و ادعا کردش که خب محمد رضا شاه و فرح پهلوی هنگام خروج این تاج ها رو از ایران خارج کردن و
مقدار زیادی هم ارز و جواهر و این چیزها که خب بعداً آقای زرقامی که رئیس سازمان میراث فرهنگی و گردشگری بودن مراجعه کردم و گفتن که من اینها رو دیدم. اینا چه زمانی اتفاق افتاد؟ همین پیار سال که موزه بسته بود و 4 سال بسته بود. این اتفاقات هم توی این دوران افتاد. آقای زرقامی هم که خب اون زمان مسئولیت داشت گفتش که نه خیر، این جواهرات خارج نشده، من خودم رفتم اینها رو بازدید کردم. و نکته عجیب اینجاست که خب 45 سال از خروج شاه و فرح از این مملکت میگذره و نزدیک 40 سال هم این در معرض دید و نمایش بوده. چطور میشه که مثلا همچین حرفی رو یک شخصی بزنه؟ ولی خب عجیب بود و از اونجایی که این جواهرات بسیار با ارزش هستن از نظر تاریخی و فرهنگی، واکنش بسیار زیادی رو به همراه داشت، نگرانی‌های بسیار زیادی رو به همراه داشت و خب خوشبختانه این موزه باز شد و تمام این جواهرات، تاج‌ها و تمام اشیایی که بود صحیح و سالم بدون دستخوردگی و بدون حتی فکر می‌کنم کوچکترین تکونی سر جاشون هست. و این موزه بهتون بگم به دلیل تعمیرات، حالا کرونا و تعمیرات، حالا دیگه به این اسم بسته شد و دلیل اینکه اینقدر طول کشیدم کسی نمیدونه. شاید به خاطر تدابیر امنیتی زیادی هستش که خب شما دارید وارد خزانه میشید و وارد یه گاو صندوق عظیمی هم میشید. اینو من بهتون بگم که تقریبا 1 متر اون دیواری که ازش رد میشید و یک درب بزرگی داره که بسیار پت و پن و وارد گاو صندوق شما میشید. در واقع یک گاو صندوق 1000 در 1000 متری. این از تاج شهبانو. برسیم سراغ تاج پهلوی. تاج پهلوی با حتما دیدینش، با یک زمینه قرمز رنگ هستش که محمد رضا شاه اون رو توی مراسم تاجگذاری در سال 1346 بر سر گذاشت. یک تاج 20 در 30 سانتی متری هستش، توش 3380 قطعه الماس، 5 تا زمرد و 2 تا یاقوت کبود استفاده شده. 368 تا مروارید به کار رفته توی ساخت این تاج و خب مشابه تاج‌های ساسانی هم ساخته شده. البته بهتون بگم که این تاج به دستور رضا شاه در سال 1304-05 این حدودا ساخته شد، نزدیک 100 سال پیش، و ایرانی‌ها هم ساختنش. سال 1304 دقیقش میشه و جالبه که چون رضا شاه نمیخواسته که از تاج‌های پادشاهان قاجار یا همون تاج کیانی استفاده بکنه که حالا میرسیم در ادامه بهش، میاد و دستور میده که یک تاج جدید براش بسازن. و این تاج‌هایی که دوستان ساخته میشه، نیم تاج‌ها، تمام این چیزایی که ساخته میشه از همون خزانه داخل بانک استفاده میشه. یعنی هزاران قطعه سنگ فقط مثلا زمرد و مروارید فقط توی همون خزانه هست. همین الان هم که برید شما مثلا کاسه های پر از لعل و یاقوت میبینید، پر از مروارید و زمرد میبینید که از همونها برای ساخت این تاج‌ها و اینها استفاده شده. اما خب جالب بهتون بگم که تاجگذاری رضا شاه با این تاج توی 2 مرحله انجام شد. مرحله اول که حالا اصلا این تاج رو دستور میده که آماده بکنن و با یک کلاه پهلوی با حالا تزیینات و جواهر کاری شده با الماس دریای نور توی 1304 این کلاه رو توی ایوان مرمر کاخ گلستان، همون جایی که من مراجعه کردم و یک ویدیوی 70-80 دقیقه‌ای هم براتون گذاشتم، همون از تخت مرمر و اینها هم براتون فیلم گرفتم، توی اونجا این کلاه رو بر سرش میذاره. اما بعد از اینکه تاج آماده میشه توی سال 1305 رضا شاه توی اردیبهشت ماه تاجگذاری اصلیش رو انجام میده و بعدها هم توی سال 1346 آبان ماه محمد رضا شاه از همین تاج توی تالار سلام کاخ گلستان که باز هم یک ویدیو توی همین کاخ من از تالار سلامش هم گرفتم و براتون قرار دادم، شما میتونید برید که اون ویدیو رو ببینید. البته تخت نادری، تاج کیانی و تخت طاووسی که توی کاخ گلستان هست همه فیک و قلابیه و اصلیاش توی همین خزانه جواهرات استفاده میشه. شاید برای تاجگذاری محمد رضا شاه یه اپیزود جداگانه رفتیم، حالا معلوم نیستش. این هم از تاج پهلوی که توضیحاتشو بهتون دادم. پس تاج شهبانو و پهلوی که این 2 مورد بود به اشاره کردم،
اینها سال 1346 تاج شهبانو 1346 و تاج پهلوی 1305 ساخته شده که میشه گفت جدیدترین اشیایی هستن که البته چیزام هستش، تاج نورالعین و یه سری چیزام هستش که حالا به اونها میرسیم. اینا جدیدن و میشه گفت 90% 95% اشیایی که 90%شون که توی این موزه هستن مربوط به دور قاجار، قبلش هم مثلا یه مقداریش مربوط به افشاریه و زندیه و صفویه خیلی کم هستش و خب بعد از انقلاب هم که مسلماً هیچی. برسیم به سراغ یک اثر شاخص و بی‌نظیر و زیبا به نام تاج کیانی. تاج کیانی تاجی هستش که به دستور فتحعلی شاه دومین پادشاه قاجار ساخته میشه و این تاج رو فتحعلی شاه و 5 تا شاه بعدی هم به سرشون میگذارن. تاج کیانی یک تاج 2.5 تا 3 کیلوگرمیه. خب این تاج هم خیلی سنگینه، یعنی هم توی مراسم تاجگذاری که اگه میبینید شما این شاه و فرح و اینا نمیتونستن اصلا هیچ کدوم تکون بخورن و خیلی به سختی. به هر حال 20 در 32 ابعاد تاج کیانیه. تاج کیانی حدوداً با جقش، جقه بالایی که داره، حدوداً 40 سانتی متر میشه و به دستور فتحعلی شاه گفتم دومین پادشاه قاجار در سال 1176 شمسی. این تاریخ‌ها رو من به شمسی برگردوندم که بشه راحت با امروز مقایسه کرد. 226 7 سال پیش میشه ساخته میشه. بعدش هم 5 تا شاه قاجار بهتون گفتم که این رو توی تاجگذاری استفاده کردن. به مدت 128 سال از این تاج استفاده شده. البته فقط توی مراسم تاجگذاری استفاده می شده. اما مشخصات این تاج کیانی زیبا: 1800 دانه مروارید که از تمام تاج‌هایی که توی این خزانه هست مروارید بیشتری استفاده شده. 300 تا قطعه زمرد توش داره. 1500 تا یاقوت و لعل قرمز داره. لعل با یاقوت فرق میکنه ولی تقریبا مشابه همن. خب ساختار کانیشون فرق میکنه. و هزاران قطعه الماس توش به کار رفته بدون احتساب جقه. جقه هم 2-3 بار عوض شده. یک بار که فتحعلی شاه از جقه شیرنشانش استفاده میکرد و بعد توی دوران ناصرالدین شاه این جقه عوض شده و جقه دیگه ای استفاده شده. حتی توی این تاج کیانی الماس دریای نور هم یک بار فکر میکنم نصب شده و این الماس دریای نور خیلی داستان داره، در ادامه ویدیو میرسیم بهش. میشه گفتش که بی‌نظیرترین تاج، با ارزشترین تاجی که توی جهان وجود داره از نظر من. تمام چیزی که میگم از نظر منه، شاید از نظر جواهرشناسای دیگه چیز دیگه باشه و واقعا میشه گفت بی‌نظیرترین تاجی که توی جهان توی این مجموعه وجود داره از نظر ارزش قیمتی، که باز هم میگم نمیشه روشون قیمت گذاشت، این تاج هستش. بزرگترین زمرد 80 قیراته و بزرگترین لعلی که توش هست 120 قیراته و این لعل 120 قیراتی غنیمتیه که نادرشاه از مغول‌ها گرفته و این هم خیلی جالبه. الماس کوهنوری هم که پیش از این روی تخت طاووس بوده و متعلق به ما بوده و هست و الان توسط انگلستان دزدیده شده، روی تاج ملکه انگلستان نصب قبلا روی این تاج هم بوده و تمام اینها هم بچه‌ها میراث جهانی یونسکو هستن، یعنی متعلق به تمام مردم جهان هستن، نباید خیلی خودخواه باشیم. حالا به اون الماس کوهنور هم زمانی که دریای نور رسیدیم اشاره میکنم. به شما بگم که در زمان ناصرالدین شاه، 4مین شاه قاجار، یه سری تغییرات هم توی این تاج کیانی از نظر ظاهر و چینش مرواریدها و اینا انجام شد. توی جقش و این چیزها هم تغییراتی اعمال شد و خب علاوه بر این که خب اون جنبه نمادین رو داره، خیلی روی تمر و اسکناس و نمیدونم این چیزها، روی مدال ها و اینا عکس این تاج و اینها قرار گرفته که این هم قابل ذکر هستش. ما 3 تا تاج رو تموم کردیم: تاج شهبانو، تاج پهلوی و تاج کیانی و حالا برسیم به یک اثر بسیار زیبا به نام کره جواهرنشان. کره جواهرنشان رو میتونیم بدون شک با ارزش‌ترین، البته من همه رو دارم میگم با ارزش‌ترین، سنگین‌ترین، حداقل میشه گفت سنگین‌ترین شیئی که از نظر تعداد سنگ
اونجا هست. بازم آخه الان دارم میگم سنگین ترین، تخت طاووس هم هستش. خیلی اون مجموعه بی‌نظیره و واقعا تکرار نشدنی و تک در دنیاست. میشه گفت گرونترین 1000 متر در 1000 متر جهان این جایی که هستش و با ارزشترین گرونترین جواهرات توی این خزانه نگهداری میشن. رها کنیم باری برسیم به سراغ کره جواهر نشان. آره گفتم سنگین ترین میشه گفت شیئی که هستش توی اونجا و 37.5 کیلوگرم وزن این کره هستش که حالا با احتساب اون سنگ ها و طلا و این چیزایی که داخلش هست 37.5 کیلوگرم. قطر این کره 66 سانتی متر، توش 51366 قطعه سنگ و الماس و جواهر استفاده شده. الماس هایی که توش هستش، جواهراتی که توش هستش، الماس هستش، لعل هستش، یاقوت هستش، زمرد هستش، یاقوت کبود هستش، یاقوت قرمز هستش. و مرز کشورها، بعضی از رودها، خط استوا، دایره البروج و اینها با الماس این خطها رسم شده، با الماس های ریز. و البته خود ایران هم به شکل الماس توی اون نقش توی اون کره اومده. و حالا شاید تو اون زمان مثلا 150-60 سال پیش نقشه دقیقی به صورت کروی نبوده از زمین، نقشه زیاد جالب رسم نشده، ولی خب ایرانش خیلی قشنگ ترسیم شده و حتی جای دماوند و تهران هم یک الماس بزرگ شفاف قرار داده شده. توسط جواهرسازان ایرانی هم ساخته شده 151 سال پیش در سال 1252 شمسی. اقیانوس ها و دریاها به رنگ زمرد هستش و آسیا با یاقوت و لعل سرخ هست. البته آسیا که کلا خشکی ها. ایران و انگلستان فقط توشون الماس هستن و اینکه انگلستان هم چرا الماس نشانه واقعا عجیبه. یه سری از القاب ناصرالدین شاه هم به صورت نستعلیق و طلاکوب من خوندمشون و دیدمشون، روش نصب هستش، یعنی روش حکاکی شده با طلا. و یک یاقوت به نام یاقوت اورنگزیب یا همچین اسمی که این یاقوت توسط آقا محمد خان از نوه نادرشاه افشار شاهرخ با شکنجه شدیدی گرفته شده، اون هم روی این کره زمین نصب هستش. 5 سال ساختن این کره جواهر نشان زیبا طول کشیده و یه عکسی هم هستش از ناصرالدین شاه که دستشو گذاشته روی این کره و یک عکسی هم از اون سالهاست که من دیدم و در اومده که براتون میذارم بالا ببینید. خب این به معنی سلطه من بر جهانه و قدرت و مکنت و شوکت من و این عکس هم خیلی جالبه. توی تاریخ هم چندین بار این کره مورد بازسازی و ترمیم و اینها قرار گرفته و مثل اثر قبلی هم توی فهرست میراث جهانی یونسکو بچه‌ها ثبته و گفتم دیگه یکی از نفیس‌ترین و با ارزش‌ترین گنجینه‌های جهانه. و قیمتش، خب من گفتم نمیشه روش قیمت گذاشت، اما یه سری از جواهر نشانان، جواهر سازان و کسایی که توی سنگ‌های قیمتی و اینها تخصص دارن ارزش این کره رو چند 10 میلیارد دلار ذکر کردن، یعنی بالغ بر 10 میلیارد دلار ارزش این کره رو ذکر کردن که اگه بخوایم سرجم بزنیم باز برای بار چندم تاکید می‌کنم نمیشه قیمت روش، ولی حدود شاید صدها میلیارد دلار اگر بخوایم ارزش تاریخی و اینهاش هم حساب بکنیم، جدا از ارزش الماس ها و سنگ ها و طلاها، صدها میلیارد دلار اشیای قیمتی داخل این خزانه هستش. خب کره جواهر نشان هم که به صورت کامل توضیحاتشو بهتون دادم، بریم سراغ مورد بعدی که به اقرار لیدرهایی که توی اون خزانه بودن و بسیاری از جواهر شناس ها با ارزشترین شیء داخل این خزانه الماس دریای نور هستش. خب من تو این فاصله استراحتی هم کردم، بریم سراغ الماس دریای نور که میشه گفت بزرگترین الماس صورتی دنیا هستش و با ارزشترین الماس دنیا در کنار الماس کوه نور که از ایران متاسفانه به سرقت رفته و الان روی تاج ملکه بریتانیا نصب هستش.
یه توضیحاتی در مورد الماس دریای نور میدم، میرسیم به سراغ کوه نور و یه سری توضیحات هم در مورد اون میدم بهتون. بزرگترین الماس صورتی جهانه، وزن 180.57 قیراط، معادل 36 گرم و 36.4 گرم. قبلا گفته میشد وزن 182 قیراط. سال 95 ظاهرا وزن این مجدد ارزیابی شده و 180 قیراط به دست اومده. گفته میشه که الماس دریای نور با الماس نورالعین که روی یه تاج به همین اسم هم الماس نورالعین وصل هستش نصب شده، اینا قبلا از یک تکه جواهر بزرگ بودن و بعدها تکه تکه شده به دو قسمت، سه قسمت تقسیم شده. یکی شده دریای نور و یکی دیگه هم شده نورالعین. زوج این الماس کوه نوره که بعد از سرقت از ایران به هندوستان رفت و سپس هم به بریتانیا رفت. کمپانی هند شرقی کادو داد به ملکه بریتانیا و بهتون گفتم دریای نور رو میتونیم با ارزشترین الماس تراش خورده جهان بدونیم. خب قابل قیمت گذاری و خرید فروش واقعا نیستش. همچین الماسی با همچین تاریخچه‌ای، با همچین زیبایی و ظرافتی به درد کسی نمیخوره که بخواد این رو خرید و فروش کنه یا مالکش باشه. این الماس خب متعلق به ایرانه، مثل کوه نور که حالا اون به سرقت رفت، و الماس دریای نور هم خب واضح قابل خرید و فروش و قیمت گذاری و اینها نیستش که توضیحاتشو دادم. بتونین این الماس توسط نادرشاه بعد از فتح هند حدود 285 سال پیش به ایران آورده شده. تاریخچه این الماس خیلی، یعنی اگه بخوان بگن مال چند سال پیشه، مال چندین هزار سال پیشه. خب از معدن‌های هندوستان هم این استخراج شده و به دست اومده. بعد از اینکه نادرشاه میمیره این به دست شاهرخ خان نوه نادرشاه میرسه و خب لطفعلی خان زند و آقا محمد خان هم اینها رو تصاحب میکنن و دیگه بعد از اون به دست قاجار میرسه به دست پهلوی و الان هم که توی موزه جواهرات ملی هست. یک تاریخچه جالبی هم که داره این الماس توی دوران مشروطه از محمد علی شاه گرفته شده و رفته توی سفارت روسیه، ولی خب دوباره همین مشروطه خواهی رو برگردوندنش به شاه و الان هم که توی خزانه جواهرات ملی هستش. الماس در واقع الان داخل یک قابیه که دو طرف شیره. من عکس و فیلمش رو براتون میذارم که در حین که دارم صحبت میکنم ببینید. دو تا شیر هستش، یه تاج هستش وسطش و احاطه شده با الماس‌های دیگری، ولی خب این الماس صورتی واقعا میدرخشه بین این الماس‌ها. توی اون قاب 457 قطعه بریلیان و 4 تا یاقوت هستش که اونجا اینجوری تزیین شده. دو سمتش علامت شیر و خورشیده که بهتون گفتم. اما متاسفانه یک سمت این الماس یه حکاکی شده دقیقاً به این متن: سلطان صاحب قران فتح علی شاه قاجار 1244. گفته میشه که به دستور آقای فتح علی شاه برادرزاده آقا محمد خان دوم شاه قاجار روی این الماس حکاکی میشه و این یک کمی شاید از ارزشش کم کنه. البته که همچنان این جزء میراث جهانی یونسکوه و چندین بار توی سالهای مختلف تلاش شده که دزدیده بشه و حتی ادعای مالکیت افغانستان، پاکستان، هندوستان، بریتانیا اینا روش هستش. سال 2005 یک بار هندوستان حتی روی الماس کوه نور ما هم که الان دست بریتانیا است ادعای مالکیت کرده، روی این هم ادعای مالکیت کرده که البته رد شده توسط ایران و بریتانیا. و گفته میشه که این سنگ خواص جادویی هم داره و صاحبش از بلا دور نگه میداره. خب به خاطر همین که روی بازوهاشون، روی تاجشون، روی پیشونیشون این الماس رو میبسن. 1965 میلادی هم محمد رضا شاه در سفر به ایتالیا این جواهر رو با خودش برده و توی یه دونه نمایشگاه عمومی هم به نمایش گذاشته. البته نمیدونم توی یه نمایشگاه دیگه هم توی متروپولیتن نیویورک بوده. بعد از مراسم جشن‌های 2500 ساله اونجا هم یه سری جواهرات رو شاه خارج کرد، برد به نمایش گذاشت توی موزه و البته دوباره برگردوند. نمیدونم اینم باهاش بوده یا خیر. به هر حال این هم از بی‌نظیرترین الماس جهان، الماس دریای نور که اسمش رو
عمدتاً شنیدید و بریم سراغ جواهر بعدی و شیء با ارزش بعدی که توی این موزه هستش. شیء بعدی تخت طاووس یا تخت خورشیده که به دستور فتحعلی شاه در سال 1180 شمسی 222 سال پیش توسط جواهرسازا و خاتمکارای اصفهانی ساخته میشه. 8 سال اسم این تخت خورشید بوده به دلیل خورشیدی که وسط و بالای تخته، دقیقاً پشت سر اون شخصی که تکیه میده و خب این خورشید هم میچرخیده. جالبه. و بعد از اولین شب ازدواج فتحعلی شاه با طاووس خانم تاج‌الدوله، همسر 42م فتحعلی شاه، توی شب زفاف خب راضی از تخت خارج میشه فتحعلی شاه و این تخت رو که 8 سال اسمش تخت خورشید بوده به نام تخت طاووس نام میذاره و از اون به بعد هم اسم این تخت طاووس میمونه. یه خیابونی هم به نام تخت طاووس توی تهران زمان پهلوی بودش که البته الان به نام خیابون مطهری نامگذاری شده. این تخت زمانی که سال 1180 ساختش تکمیل میشه، نوروز 1181 فتحعلی شاه بهش تکیه میزنه و به قولی لذتش رو میبره. این تخت تا سال 1360 شهریور 1360 بعد از انقلاب توی کاخ گلستان توی تالار سلامش بود که بعدها میره به همین موزه جواهرات ملی توی بانک مرکزی. الان در واقع نمونه بدل این تخت طاووس داخل تالار سلام کاخ گلستان. اشخاصی که از کاخ گلستان بازدید میکنن این تخت رو به فاصله زیادی میبینن، ولی خب این تخت قلابی و فیکه دیگه و اینه که توی موزه هستش این اصلیه. جنس این تخت از چوب چنار هستش و با جواهر و الماس تزیین شده. ارتفاع تخت حدوداً 2 متر و 20 سانتی متره. پهناش رو دقیق نمیدونم چقدره. 25,000 تا سنگ قیمتی توش به کار رفته تا تزیینش بکنن و فیروزه، یاقوت، زمرد با این چیزا تزیین شده. دقیقش رو بخوام بهتون بگم 1444 قطعه الماس، 1431 قطعه زمرد، 855 یاقوت، 797 تا لعل سرخ و چیزهای دیگه هم تزیین شده. خب قطعات اصلی با پیچ و مهره به هم دیگه وصل شدن و خب این جدا جدا میشه دیگه، یه تیکه نیستش. اون خورشید اون بالا گفتم میچرخه و بعدها ناصرالدین شاه دستور بازسازی تخت رو هم میده. تخت بیشتر توی ایام نوروز استفاده میشده، یعنی زمانی که عید بوده و مراسمی بوده این تخت رو میوردن استفاده میکردن و بعد دوباره میرفته توی خزانه‌ای که اونجا بوده. یک بار هم مکتوب شده که جواهراتی که روی این تخت نصب بوده توسط خدمتکارای کاخ گلستان دزدیده میشه و ناصرالدین شاه خیلی عصبانی میشه. خب این تخت رو خیلی دوست داشته و این شخص دزد رو هم توی تهران گردن میزنه. یه نکته بهتون بگم در مورد ناصرالدین شاه و فتحعلی شاه. فتحعلی شاه که خب دومین شاه قاجار هستش خیلی به این چیزها علاقه داشته، به زرق و برق و جواهرات و طلا و اینها، و خیلی توی این بازگرداندن یه سری اشیا، ساختن یه سری از همین اشیا تاریخی و اینها پیش قدم میشه. از طرفی هم ناصرالدین شاه هم همینطور. خب این دو شخص هم خیلی طولانی حکومت کردن. ناصرالدین شاه 50 سال حکومت کرده و توی این مدت 50 سال هم خیلی ناصرالدین شاه چیز جدید ساخته و دستور داده که ساخته و از همین هم خیلی خوب مراقبت کرده. این دوتا شاه قاجار حداقل توی این زمینه خوب بودن، گرچه اگه نخوایم بگذریم از فروختن وطن و از دست دادن وطن با عهدنامه‌هایی که ترکمنچای گلستان بوده زمان فتحعلی شاه و بخش‌های بسیار زیادی از ایران جدا شده، اما خب این کارهای خوب رو هم کردن. توضیحات تخت طاووس هم اینجا تموم میشه. فقط تخت طاووس بزرگه و داخل خود خزانه نیستش، یه قسمت محفظه شیشه‌ایه که اونجا نگهداری میشه با بالش ها و این چیزها و این هم از تخت طاووس بود. اما یک تخت دیگه هم هست به نام تخت نادری. تخت نادری خب عمدتاً با تخت طاووس اشتباه گرفته میشه، ولی خب باید بهتون بگم تخت نادری همون تخت
حالت منبری است که شاه هم زمانی که خواست تاجگذاری بکنه روی اون تخت تاجگذاری کرد. الان باز نمونه فیکش توی تالار سلام کاخ گلستانه و این تخت هم به دستور فتحعلی شاه ساخته میشه، به خاطر اینکه فتحعلی شاه مثلا می‌خواسته به سفرهای استانی این ور اون ور بره، این تخت رو دستور داده که تیکه تیکه بسازنش که بشه راحت حمل و نقلش کرد و توی سفرها ازش استفاده کرد. برای سفر به زنجان ازش اولین بار استفاده کرده و 12 تا قطعه جداگونه هستش و 26733 سنگ و جواهر و قطعه با ارزش توی ساخت این تخت به کار رفته و تقریبا میشه گفتش که یه مقداری هم از تخت طاووس با اینکه کوچیک‌تره بیشتر جواهر استفاده شده و بسیار زیباتر و پرزرق و برق‌تر از تخت طاووسه. خب این تخت هم توی گفتم فقط در مواقع سفر ازش استفاده می‌شده و در سایر اوقات توی خزانه سلطنتی نگهداری می‌شده. همین قرض گرفتن این اشیای با ارزش هم جالبه. مثلا محمدرضا شاه خبری که هستش اینه که زمانی که اون عصاشو که دستش بود، اون شمشیر ناصرالدین شاه که به کمرش بود، اون کلاه پهلوی یا اریکه‌ای که روش نشست، تخت نادری، اینا همه رو با نامه‌نگاری و قسم و آیه تونستن بگیرن. یعنی همینجوری نبوده که شاه هم بره ورش داره رو چیز کنه. خب اینا جزء گنجینه‌های ملی هن، مال من و شما و همه افراد ایران هستن و متعلق به یک شاه و وزیر و وکیل نیستش. خب گرچه زمان قاجار این حرفا نبوده، گردن می‌زدن، ولی همین الان هم به همین شکل دیگه. اینها الان به قدری با ارزشن که گفته میشه، البته الان خب ارزش پول ما خیلی پایینه، ولی زمان شاه اینا به عنوان زمان رضا شاه مثلا به عنوان پشتوانه اسکناس بودن دیگه. الان انقدر تعداد اسکناس‌های چاپ شده ما بالاست که دیگه واقعا اینا میشه گفت هیچ پشتوانه‌ای نیستن. اما میگن که چرا تخت نادری مال نادرشاه بوده؟ نه خیر، گفتم بهتون این رو فتحعلی شاه دستور داده بسازن، ولی خب چون کمیابه، اون نام نادر به معنای ندرت دیگه، میگن یه چیزی نادره، کمه، و به دلیل کمیابیش بوده که این تخت رو تخت نادری اسمش رو گذاشتن. وزنش حدود 50 کیلوگرمه و ساختش 2 سال طول کشیده. ارتفاعش هم 2 متر و عرضش هم حدوداً فکر میکنم 1 متر باشه. تزیینات جالبی هم داره. پرهای طاووسه که 2 تا اژدها با سر عقاب هم روش هستش، یه شیر جواهر نشان پایینشه و توتیه میناکاری شده روشه. توتیهایی که هم توی کاخ گلستان، من فیلمی که از کاخ گلستان گرفتم، توتیهای سبز سر تا سر کاخ پرواز میکردن و خیلی جالب بود اونجا. و توی خود کاخ گلستان هم توتیها روی در دیوار با سنگ مرمر نقاشی شده بودن. به هر حال توتی میناکاری شدن روی تخت هستش و میشه گفت یکی از نفیس‌ترین و با ارزش‌ترین اشیایی که توی خزانه جواهرات ملی نگهداری میشه این تخت نادریه. اینهایی که دارم بهتون میگم همگی شاخص هستن. اما مورد بعدی الماس یا تاج نورالعینه. نورالعین همینطور که توی الماس دریای نور اشاره کردم، تکه برش خورده شده ای است. البته میگن اینطوری، از الماس صورتی رنگی که توی دریای نور استفاده شده. بریدنش تیکش رو، حالا پیاده بوده قبلا، حالا سوارش کردن روی تاج نورالعین به دستور محمدرضا شاه. الماس صورتی رنگ 60 قیراتیه که 12-13 گرم تقریبا روی تاج نورالعین یا روشنی چشم، معنی فارسیش میشه دیگه نورالعین، قرار داده شده و بین الماس‌های زرد و شفافی که اونجا هست واقعا خودنمایی داره میکنه. خیلی زیباست این تاج، فوق‌العاده است. ملکه سابق ایران شهبانو فر پهلوی ازش استفاده کرده. خب گفته میشه که این جواهر باز مثل همون چیزی که بهتون گفتم در مورد دریای نور توسط نادرشاه بودن 250-60 سال پیش به ایران آورده شده و یه تیکه‌ای از الماس بزرگتری به نام الماس لوح بزرگ بوده که اینا بعداً تیکه تیکه شده. 324 قطعه الماس توی این تاج نورالعین به کار رفته و در سال 1338 به مناسبت ازدواج شاه و فرح پهلوی این الماس توسط جواهرساز معروفی به نام هنری وینستون برش میخوره، روی تاج نورالعین نصب میشه با
324 تا الماس دیگه و خب واضحه که مراسم عروسی فرح پهلوی رو اگه دیده باشید این تاج بر سرش هست و بعد از اونم کسی استفادهش نکرده. این تاج صرفاً منحصر به ایشون بوده. جنس فلز خود بیس کار و بیس تاج از پلاتین هستش. وزنش 1750 گرم اینطور که گفته میشه و دوروبر الان 80 سالشه این تاج و الان هم توی خزانه جواهرات ملی ایران در ساختمان بانک مرکزی نگهداری میشه. اما مورد بعدی جقه نادری هستش. جقه بسیار زیبا که این دیگه این جقه است دقیقا که روی بلیط های ورودی هم هستش. جقه نادری 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و 6 تا زمرد داره روش. زمرد وسطی از همه بزرگتره و دورش هم کامل الماسکاری شده دیگه. هم رضا شاه هم محمد رضا شاه ازش استفاده کردن. دقیقاً مشخص نیست که متعلق به کی بوده. احتمالاً مال نادرشاه بوده و خیلی قدیمیه این جواهر میشه گفت و شاید هم در زمان فتحعلی شاه ساخته شده، کسی نمیدونه اینا. اما خب توی این جقه از مراسم‌های زیادی استفاده شده. حدوداً 33 مثقال وزنشه، حدوداً 13 سانت طول داره. من دیدمش یه چیز تقریبا انقدیه و 13 سانت طول داره و زمرد بزرگی 65 قیراته. 65 قیرات تقریبا میشه 13 گرم این حدودا. قبلا روی تاج کیانی راستی نصب بوده، یعنی عکس تاج هایی که مثلا تاج رو گذاشتن رو سرشون پادشاه قاجار، این نصب بوده روی تاج کیانی. یه مدت هم اون جقه شیرنشان نصب بوده دیگه و این هم میشه گفتش که یکی از بی‌نظیرترین واقعا اشیایی که توی این خزانه جواهرات نگهداری میشه و امیدوارم که صحیح و سالم بمونه و به نسل‌های بعدی منتقل بشه. اما مورد جالب بعدی بچه‌ها کمربند زرینه. اون کمربند 1 متر و تقریبا 20 سانتی که محمد رضا شاه به کمرش بسته بود موقع تاجگذاری. یه دونه زمرد خوشگل گنده وسطش نصب میشه، بزرگترین زمردی که اصلا تراش خورده الان. وزن سنگینی داره، همش طلاست، یه قسمت‌های کوچیکش نقره هستش. توضیحاتش دقیقش رو بهتون بگم، زمان ناصرالدین شاه و به دستور ایشون ساخته شده برای حالا مراسمات و اینهاست. 176 قیراط، حدود 35 گرم وزن اون زمرد زیبایی هستش که در مرکزشه و 120 سانت 1 متر و 20 سانت طولشه. توی مراسم تاجگذاری رضا شاه و محمد رضا شاه استفاده شده همونطور گفتم و با 205 قطعه الماس دور اون زمرد تزیین شده. این کمربند البته خب به همراه بقیه جواهرات توی نمایشگاه 2500 ساله شاهنشاهی که گفتم بهتون توی موزه متروپولیتن نیویورک بوده به نمایش در اومده. روی یه سری از تمبرها، اسکناس هایی هم که زمان شاه بوده، مثلا جقه ها، سپره، نمیدونم همین کمربنده، شمشیرها، اینا روی این تمبرها چاپ شده، به یادگار مونده. گفتم یکی از بزرگترین زمردهای تراشیده شده جهان سال 1972 بوده که شاه اینها رو به نیویورک برای نمایش برده. مورد بعدی سپر نادری هسته. سپر نادری یا سپر نادرشاه، این سپر هم گفته میشه که توسط نادرشاه به غنیمت گرفته شده. جنس روی اون سپر از پوست کرگدن گفته میشه. اونجا من توی موزم پرسیدم از اون شخصی که لیدر بود و گفت دقیق هنوز نمیدونن ولی میگن که پوست کرگدنه. و گرونترین و زیباترین سپری هستش که توی دنیا هستش و گنجینه بی‌نظیریه واقعا، از زمرد و فیروزه و لعل و یاقوت که با الماس و این چیزا تزیین شده و وزنش خیلی سنگینه، 11 کیلوه. البته این اینجوری نبوده که نادر بره با این سپر به این خوشگلی جنگ بکنه ها. این سپر رو که مثلا دیگه کارش تموم میشه بازنشسته میشن، این سپره رو میذارن و به یاد نادر این رو تزیینش میکنن و بعد از مرگش گفته میشه که تزیین میشه. اما خب بعداً به تاراج میره، فتحعلی شاه دوباره دستور پیگرد میده، این بر میگرده و باز میگم دیگه این فتحعلی شاه بوده که خیلی از این چیزا رو برگردونده به خزانه جواهرات و حداقل از این بابت ما مدیونش هستیم.
بازم این سپر روی یه سری تمرا اینا فکر میکنم که عکسش باشه. من ندیدم، سرچ کردم، ولی شنیدم که هستش همچین چیزی. اگه دوستان میدونن یا تمراشو دارن یا میدونن دقیقاً اونو به من اطلاع بدن که خیلی جالبه. 2 تا روایت بود، یکی میگن خود سپر نادر بوده، یکی هم میگن که خب اینو نادر توی یه نبردی برام کرنال این رو غنیمت گرفته و آورددش ایران. اینم از سپر نادری که واقعا اصلا فوق العاده بود، هوش از سرتون میپروند. یه سری دیگه چیزای جزئی هم هستش که البته با ارزشی همیناست، ولی خب چون هم ویدیو خیلی طولانی میشه، هم شما خسته میشید، هم توضیحات خیلی زیادی از اینا نیستش، من فقط بهشون اشاره میکنم. کلاه عباس میرزا هستش که پسر فتحعلی شاه بود دیگه. عباس میرزا اون زمان نایب السلطنه میشه توی آذربایجان و توی جنگ هایی که بین ایران و عثمانی و ایران روسیه هم بوده. خب این خوش میدرخشه. کلاه ایشون هم توی خزانه هستش. آفتاب لگن طلا، این چقدر قشنگ بود. این آفتاب لگن بی‌نظیر بود. آفتاب لگن خب یه وسیله تجملی بوده. زمانی که فتحعلی شاه دستور خود فتحعلی شاه ساخته میشه، زمانی که فتحعلی شاه مثلا صبحونه بخوره، نهاری بخوره، شامی بخوره، آفتاب لگن و نوکرا براش می آوردن، ایشون دستاشو صورتشو اینا رو میشسته باهاشو، اینا آفتاب لگن رو میبردن. این آفتاب لگن خیلی پر از فیروزه و یاقوت و اصلا یه چیز مغز به ترکونیه که خیلی زیبا بود و پر از انفیدان بود. یه انفیدانی که خیلی میدرخشید اونجا انفیدان زمردین بود که دور تا دورش پر از زمرد بود. میگن که 92 تا قطعه زمرد داره و کلاً ساختار و پایه ها و ایناش هم طلا هستش و دور تا دور زمرد هم الماسکاری شده که حالا من فیلم و عکسش رو براتون گذاشتم که ببینید. بی‌نظیر بود این انفیدان و امیدوارم که بمونه برای ایران اینها. و آخرین موردی که میخوام بهش اشاره بکنم شمشیر ناصرالدین شاهه. شمشیری که به دستور ناصرالدین شاه روکش اون خود شمشیر تیغش طلاکاری میشه، خود غلاف شمشیر و دستش بسیار زیبا با سنگ‌های قیمتی سنگکاری میشه. جنس خود تیغش که از فولاد آب دیده است رو خود غلافش هم که با زمرد و الماس و یاقوت و لعل، همونطور که بقیه چیزها هم تزیین شدن، این هم تزیین میشه. و شاه هم زمان تاجگذاری فیلم و عکساش هستش دیگه. این شمشیر زیبا رو به سمت فکر میکنم چپ کمرش بسته بود و از این شمشیر هم توی مراسم تاجگذاری محمد رضا شاه استفاده میشه. وزن شمشیر حدود 2 کیلو 500 گرمه و خب نشونه قدرت و ابهت و ثروت ایرانی‌ها بوده دیگه. ناصرالدین شاه زمانی که می‌خواسته بره خارج و فرنگ، این رو می‌بسته به کمرش و با خدم و حشمش راه می‌افتاده و خارجی‌ها هم خب می‌دیدن و لذت می‌بردن. اما دوستان علاوه بر این اشیایی که بهتون گفتم، اشیاء بسیار با ارزش بالاتری هم توی این موزه نگهداری میشه که من میشه گفت صدها انفیدان، یعنی یه دونه و دوتا نیستش، خیلی زیاد بود، هزاران سنگ. یعنی شما کاسه کاسه لعل و یاقوت و زمرد میدیدید اونجا. کمربند زیاد بود، سردوشی بود، شمشیر خیلی بودش، چند تا شمشیر نادر هم بودش اونجا دیگه، واقعا فرصت نمیشه بهشون اشاره بکنم. تیردان بود، از اینا که تیر میذارن داخلش برای تیر کمون، خود کمون بودش. سینی زیاد بود، پر از جقه بود، شمعدان داشته، سنجاق سینه داشت، مدال داشت و 10 بازوبند و عصا و شنل هم توی اون موزه بود و میشه گفتش که نمیشه تعدادشو بشون. من از اون شخصی هم که اونجا مسئول بود پرسیدم، گفتم به تعداد قطعه مشخصه اینجا چقدره؟ گفتن نه، ولی ظاهرا بالای هزاران قطعه، شاید 10,000 قطعه شیء با ارزش اونجا باشه از سکه های طلای دوران قاجار و امثال هم، و اینها صحیح و سالم بودن. حداقل این چیزی که من میتونم بگم. خیلی ها میگن که بعد از این تعطیلی شایعاتی هستش که میگن اینا فیکش ساخته شده، از ایران خارج شده و اینا. نه، اینها واضحه که اجناس قدیمی هستن، اجناس دست نخوردن، این اشیا تکون نخوردن از جاشون و هیچ چیزی ازشون کم و کسر نشده. من خودم خیلی حداقل نگران بودم
و میخوام که خیال بقیه علاقمندانم راحت بکنم که نه، هیچ چیزی ازشون کم و کسر نشده و همین دیگه. امیدوارم که لذت برده باشید از این ویدیو. یه سری چیزای کوتاه هم توی ویدیو بهش اشاره کردم، مثلا مراسم تاجگذاری، مثل شمشیر نادر و یه سری از اتفاقات تاریخی که حالا دوست دارم اگر فرصت و عمری شد در آینده در مورد این مسائل هم صحبت بکنم، ویدیوها و عکس‌هاش هم باهاتون به اشتراک بگذارم. امیدوارم که لذت برده باشید دوستان. اگر قصد بازدید از این موزه رو دارید، اطلاعات کاملتر و قیمت بلیط ها و چجوری رفتیم و چجوری بیایم و مسیر رفتن و چه ساعتی، همه اینها رو من توی کپشن براتون با لوکیشن و اینها قرار میدم. این ویدیو رو میتونید به صورت صوتی هم پادکستش رو و بقیه ویدیوها رو توی کانال تلگرام سرچ بکنید. کافی که توی تلگرام احسانینا رو جستجو بکنید یا توی یوتیوب اگه خواستید این ویدیو رو به دوستانتون معرفی بکنید بگید احسانینا رو سرچ بکنه، میتونه ویدیوهای کانال من رو پیدا بکنه. مرسی که وقت گذاشتید و این ویدیو رو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید. خدا نگهدار.